اگه لبهای تو تشنه است، دل تو شبیه دریاست. سلام، به قسمت دوم آیین سلام عاشورای شهر باغبادران خوش آمدید. توی قسمت قبل با آداب آغازین این آیین آشنا شدیم و در این قسمت شما رو دعوت میکنیم به تماشای بخش اصلی آیین سلام عاشورا. کاری که این آدم‌ها اینجا کردن یک حرکت کاملا سینمایی، سمبولیک، دراماتیک و درست. یه نکته بگم چون بچه‌ها سلام عاشورا دارن میرسن. آره. نکته کوچیکو فقط بگم مرتضی. میدونستی من هفته پیش که اومدم داشتم برنامه‌ریزی این مراسم رو انجام دادیم، رودخونه سرعت آبش انقدر زیاد نبود. بعد از آقای مهندس امینی شهردار عزیز پرسیدیم که امروز خیلی سرعت آب بالا رفته. گفت کشاورزا و باغدارهایی که اطراف هستن امروز و دیروز که تاسوعا بوده به احترام آقا عبدالله آبیاری نمیشه، جریان باید. یه بقلا همه هستن از آدم تا خاتم، همه هستن همه ذرات عالم، همه هستن پس بسم الله بسم الله بیان جلو علم کشا بسم الله پیر غلام حسین چیا بسم الله. در ظهر عاشورا تمامی حیات در دو طرف رودخانه می ایستند و در ابتدا به خاندان اهل بیت درود و صلوات می فرستند. پس از آن به یکدیگر سلام می کنند. گروه تعزیه داران ز ما سلام علیک، شدید جمله ز یاران ما سلام علیک. یقین برای شما جمله روز عاشورا که گشته کشته حسین از جفا سلام علیک. خوش آمدید آیا دسته عزاداران، به زره رسیده اینک به حالت مولا. احزان هی نبودیم ما به کربلا، که جان خود بنماییم بر حسین فدا. به دوش نعش حسین و به سینه دست غمش، به دیده اشک و به دل داغ و ماتم علمش. مرخصیم بیاییم یا که برگردیم، ز غصه و غم آن شاه دیده تر گردیم. محروم شد ز آب و لب تشنه شد شهید، این زنده رود داغداره لب خشک از طرف.
در این آیین درس بزرگی نهفته است و آن در کنار هم بودن و یک صدا در مسیر این خانواده بزرگ قدم برداشتن است. پس از این آداب با مداحی پیر غلامان همه در کنار هم عزاداری سرور شهیدان آقا امام حسین علیه السلام و یارانش را ادامه می دهند و گلایه به آب می کنند. جان به سپارت پسری، چه کسی دیده که لب تشنه ای از سوز آتش، آب در دست و ندوشد به هوای دگری، آب در دست و ندوشد به هوای دگری. در زلف چون کمند پیچ کن جام سرها بریده بینی بی جرم و بی امام حسین علیه السلام در عاشورا با لبهای تشنه و گلایه‌ای به آب درس آزادگی و شجاعت را برای همیشه در تاریخ حک کرد. از زیبایی این مراسم میتوان حضور تمامی محلات همچون محله دروبات را نام برد که هر کدام با خلوص نیت به نحوی برای این مسیر قدم برمی‌دارند. عزاداریتون قبول باشه. سلامت باشید. خیلی میخوام ممنون. از آشپزخونه امام حسین برام بگید. از خدمت شما این آشپزخونه امام حسین شاید ما بیش از 50 ساله که شروع کردیم. بله. اولی تو مسجد میدادیم و غذاشون همیش خواهرها و برادران میپزند. در خود اینجا تخت میشه. چی از خورشش چی از برنجش. و هر سال روز عاشورا بیش از 3000 غذا توزیع میشه بین خواهرها و برادرها. ماشاءالله. از اول بوده تا اونجا که ما یادمونه زودترش هم بوده. با 3 محل سلام علیک میکردند و تعارف به هم که بیاید در عزاداری ها شرکت کنیم با هم دیگه. من پدرم به اصطلاح چیز خیلی خاصی به امام حسین داشتن. ارادت خاص. زنده باشید. بله. اون زمان انقلابم با اون بحبوحی که به اصطلاح وجود داشت و درگیری‌هایی که بود بین حزب‌ها بودن